اعتصاب در حوزه‌های انرژی و در حوزه حمل و نقل که الان تاکید کردن نقش تعیین کننده پیدا میکنه. اما مهم اینه که اگر حضور گسترده خیابانی ادامه پیدا کنه، ما میتونیم در واقع در کسانی که در حوزه‌های نفت و انرژی کار میکنن، در حوزه حمل و نقل کار میکنن،